سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و سر و حال باشین. هر سلام شیرزاد در خدمتتان با درس بعدی verb. Verb یعنی فعل. Today we are gonna talk about verb. Let's see my friends what is verb. Verbs are divided into two parts. میگه که افعال به دو بخش تقسیم شده دوست عزیز. ما دو نوع افعال داریم و عموما البته. Number one ordinary verbs و number two auxiliary verbs. Ordinary verbs یعنی افعال ساده که کدام قانون، کدام تعریف و یا هم کدام مشکلی در مورد استعمال نداشته باشه. به طور مثال ما میگیم study چی مانا؟ درس خواندن. یک فعل ساده هسته، یک فعل ordinary است یا ordinary verbs هسته. auxiliary verb فعل کمکی به طور مثال do, does, to be, verb و غیره و غیره. بیایم دوستان عزیز ببینیم که افعال کمکی را ما چطور بشناسیم. گفته the auxiliary verbs consist in افعال کمکی شامل زیر هستند am, is, are, was, were. همه از یا به معنای داشتن هستند. چی هستن؟ داشتن. اینا که هستن عموما نامش هسته، نامشان ما چی یاد میکنیم؟ to be verbs یاد میکنیم. have, has, had. حالت ساده have هسته، حالت دومی has هسته، حالت سومی و یا هم گذشته had هسته. به معنای داشتن هسته اینا. do, does, did. دوستای عزیز ما بر شما یک مثال هم در پایین دادیم، انشاءالله ترزو میایم این را باید داشته باشی. افعال کمکی do, does و did همیشه اگر در جمله در آغاز کلمه میایه اونا افعال کمکی نامیده میشن و اگر بعد از subject به طور مثال I do my homework، I do my homework بعد از I do آمد، این اینجا انجام دادن است، یه فعل ساده میشه. مگر اگر ما میگیم که do I do my homework دیگه شما ورخطا نشین، چون دوی اول ما که در آغاز جمله استفاده میشه او دو فعل کمکی هست و دوی بعدی که بعد سابجکت استفاده میشه او چی هست؟ فعل اجرایی است یا اکشن ورب است که انشاءالله در این دوره میخوانیم. can, could, shall, should, will, would, may, might, ought, must, need, dare, used to. این دوستان عزیز این امو افعال هستند که ما افعال کمکی هستند که بسیار زیاد معمول هستند و بسیار زیاد استفاده میشه. به طور مثال I am working، I am working من کار میکنم، یعنی اینی I am working. am چی است؟ فعل کمکی هسته. do you work، do you work آیا شما کار میکنید؟ she's a girl، she's a girl. خب دوستان عزیز بیاین که اینجا ببینیم these auxiliary verbs are classified into three parts. افعال کمکی که به سه بخش تقسیم شده. افعال و یا هم فعل عموما به دو بخش است دوست عزیز، کمکی و ساده. خود کمکی باز به سه حالت تبدیل شده. شماره اولش هست principal auxiliary verbs یعنی افعال کمکی اصلی. دومش است model auxiliary verbs افعال کمکی نمونه‌ای. سومش است semi auxiliary verbs افعال کمکی نیمه نمونه‌ای. بیاین دوستان عزیز اینا هر یکی از زیر ما میخوانیم که principal auxiliary verb چی را نشان میده، model auxiliary verbs چی را نشان میده و semi model auxiliary verbs کدام ها هستند و چی را نشان میده. خب دوستان عزیز یادآور شم براتون اگر تا هنوز چینل سابسکرایب نکردید لطفا نمور چینل نمرتان سابسکرایب کنید. بیاین سر به principal auxiliary verbs صحبت کنیم یا هم امو افعال کمکی اصلی. گفته که are those which form the main part of auxiliary verb. گفته افعال کمکی آن دسته افعال کمکی اند که بخش اصلی افعال کمکی را تشکیل میدهد. These auxiliary verbs are follow as خب چیه به طور مثال گفته که have, has, had, is, am, are, was, were, do, does, did. اینا که هستن دوستان یا با نام principal auxiliary verb یاد میشه، یعنی افعال کمکی هستن. گفته که the principal auxiliary verbs can be used as ordinary verbs too. ما براتون قبلا گفتم که اگر ما فعل کمکی do does و یا هم اسم آره و یا هم have had بعد از subject استفاده میکنیم او چی هسته؟
او که هست فعل ساده است، کدام چیز خاصی را در وجود خود نداره. به طور مثال من میگم he is a liar, she is a liar, I am a liar. یعنی is در این سعی کنید دوستان is یک از فعل ساده هست، فعل منور گفته میتونیم برش، هیچ مشکل نداره. مگرم اگر ما ایره در آغاز جمله استفاده میکنم، اگر میگم که is he, is she, am I، باز چی میشه در سر جمله؟ به خاطر از که ما سوالیه بسازیم بر ما کمک میکنه رو ما چی میگیم؟ principal auxiliary verb یا افعال کمکی اصلی. یا هم I have an English book، من یک کتاب انگلیسی دارم. I have an English. ببینید همه معنی داشتن میده، اینجا کدام چیز خاصی رو بر ما نمیده. She does her homework. She does her homework. does دیگه کس ما یک قانون داریم در زمان حال ساده، اگر فعل با s دبل s و o x چیزا رو ان شاء الله دارین میخوانی خلاص شو ای اس اضافه میکنیم. چون فعل دو که است با او خلاص شده ما ای اس اضافه میکنیم. همراه he she it و یا هم یک اسم باشه ما معمولا همراه اسم چی استفاده در زمان حال ساده s e s i استفاده میکنیم. به طور مثال she does her homework. اگر من با سوالات دل میکنم does she do her homework، وقتی که does میگم ای به این معنی نیست که ما او does را که بعد از she استفاده کردیم او را در سر جمله آوردیم، نه خیر، ما از اینی فعل کمکی استفاده کردیم. و does she do دوی بعدی که است او فعل ساده میشه. وقتی که در آغاز جمله همراه ما فعل کمکی باشه فعل بعدی ما چی میشه؟ ساده میشه. بیاین دوستای سر دومش هست model auxiliary verbs، افعال کمکی نمونه‌ای. The models do not take s or es at the end of verbs in third singular person. میگه افعال کمکی نمونه‌ای، افعال کمکی نمونه‌ای یا ها یعنی که در شخص سوم مفرد اس و یا es نمیگیرد. به طور مثال he can speak English، نمیگه که he can speaks English. درست است دوست عزیز، چون ما فعل کمکی نداریم برای خود، ما ضرورت نداریم که ما برای speak s یا es و یا هم is بدیم. به طور مثال دیگه است افعال نمونه‌ای. خب قرار زایل است چی میگه که can, will, may, could, should, might, shall, would, must. اینا دوست عزیز امو افعال هستن که همراهش بعد از اینا که هر فعل استفاده شود ساده میشه. درس بعدی ما و یا هم سلاید بعدی ما در مورد امی فعل کمکی can و یا هم could است. can و could معمولا ما به خاطر توانستن استفاده میکنیم دوست عزیز. can امی خود کلمه can یا هم فعل کمکی can تعریفش قسمت گفته can shows ability and possibility and could is the past form of the can. این رو معلوم داره است و یا هم یک موضوع بسیار زیاد معمول است که could حالت گذشته چی هست؟ can هست. گفته فعل توانستن can توانایی و یا امکانات را نشان میدهد و could حالت گذشته can را بیان میکند. به طور مثال ما میگیم I can play piano. I can play piano. I could play piano. I can play piano یا میتونم که همین کار انجام بدم، پیانو بنوازم. I could play piano. ما میتوانستم که پیانو بنوازم. میایم سر could. گفته که امی could can have some time to show a present possibility. بعضی اوقات sometimes یا also میتونیم گفته که بعضی اوقات sometimes could can show. با طور مثال در زمان حال ساده که ما استفاده میکنیم could که است دوست عزیز به خاطر یک ریکوست هم استفاده میشه. گفته فعل کمکی could بعضی اوقات یک عمل احتمالی را در زمان حال نشان بده. مثال گفته example I practice well I could be skillful. یا هم be able to also show the abilities in present future tenses. گفته که I am able to learn English یعنی ما میتونم، ما توانایی را دارم که ما همی انگلیسی را بیاموزم. I will be able to play piano. ما خواهد توانایی را داشته باشم در آینده که ما بنوازم، یعنی پیانو بنوازم. بیایم دوست عزیز سر may might یعنی احتمالاً و یا هم شاید. may shows a present probability. might is used in the past form of may. گفته فعل کمکی may یک عمل احتمالی را در زمان حال نشان میدهد. در شکل گذشته این فعل might استفاده میگرد. به طور مثال ما میگیم I may leave here tomorrow. میگم ما ممکن که فردا اینجا را ترک کنم. ببینید دوست عزیز
probability present probability و یعنی احتمال در زمان حال صادر نشان بده که ممکن ما فردا می کار انجام بدم. He might go to Kabul. ممکن که او به کابل برود. خب note when a may is placed at the beginning of the sentences show permission and request. وقتی که هنگامی که فعل may در آغاز جمله قرار گیرد بیانگر اجازه یا خواهش درخواست است. به طور مثال may I come in, may I have a glass of water, may I come in. دوست عزیز گفتم میشه داخل بیایم. این به ایمان است که یعنی اجازه میگیره. اگر میگه که may I have a glass of water میشه پیاله آب برم بیاریم. خب بیاین سر shall و یا هم will. گفته shall and will show an action which will take place in the future. یعنی افعال will و یا هم shall بیانگر عملی هستند که در آینده اتفاق خواهد افتاد. یعنی ما معمولا will در زمان به خاطر زمان آینده استفاده میکنیم. shall هم همچنان. به طور مثال he will come here tomorrow. میگه او فردا خواهد بیاید. معلوم دار است که در زمان آینده صحبت میکنه. I will kill you tomorrow. ما میگه فردا میکشمت. It means that I'm gonna do this tomorrow in the future. So will talks about future. بیاین سر I shall meet you next week. I shall meet you next week. It means that we are going to meet next week after some days in the future time, in the future tense. Let's see what we have next. should و یا هم would. دوست عزیز بسیار یک موضوع خوب است. ما خودم هم شخصا از should و would بسیار زیاد خوشم میاد و دوست دارم اینا. should و would که است گفته که should and would are used in the past form of shall and will and should also shows advice. برای توصیه should استعمال می گردد و فعل کمکی will و shall در شکل گذشته would و should افعال چی هستند کردن و مشورت دادن نیز استفاده می شود. بیاین سر مثالش. گفته I would go to see her if I had time. میگه ما می رفتم که ببینمش اگر وقت می داشتم. یعنی هر دو عمل شروع شده خلاص شده، حالا در موردش صحبت میکنه که یک کاره. ما میگه اگر وقت داشتم یا اگر وقت می داشتم، اگر زمان پیش ما می بود ما با او ملاقات می کردم. این به این معنی است که ما در زمان گذشته صحبت میکنیم. از would همه قسم میتونیم I would go to see her if I had time. Yeah. دومش است we should have gone to Kabul. میگه ما ممکن که با کابل میرفتیم. یعنی حالا نرفته و یا هم رفته. نخیر نرفته. We should have gone to Kabul. ما ممکن که با کابل میرفتیم. در زمان گذشته است. You should study hard. در اینجا دوست عزیز should که است به حساب ادوایس استفاده میشه. دوست عزیز should که است یک موضوع دیگر را براتون بگویم که should مجبوریت هم نشان میده. یعنی مکلفیت یک کار نشان میده. شما مکلف هستی. You should come on time. باید به سر وقت بیایی. این چی شد؟ مکلفیت شد. obligation شد. و به خاطر advice you should take some rest. میتونی میگه کمی استراحت بکنی. should به خاطر امی توصیه و یا هم به خاطر مشوره هم استفاده میشه دوست عزیز. بیاین میگه که would یا should is usually combined with words such as please and mind to express a polite request. میگه به خاطر از اینکه ما یک خواهش بسیار زیاد مؤدبانه را داشته باشیم میتونیم که از would استفاده کنیم. بیشتر که براتون گفتم که ما should would زیاد خوشم میاد و میخواد است که ما معمولا در الفاظ یا هم در conversation و یا هم در speaking در زندگی روزمره خود همراه دوستا همراه همکارا از would از کلمه would بسیار زیاد چون مؤدبانه است از استفاده میکنم. میگه یک گفته که همین کلمه فعل would یا یک داشته و یک خواست و تقاضا همراه همی پلیز که یک جای شوه چی نشان میده؟ همی ریکوست و یا هم تقاضا را نشان. بطور مثال would you please help me؟ میشه لطفاً با ما کمک شوی؟ would you please help me؟ دیگه شسته would you mind opening the door؟
میگه اگر به زحمت نمیشم دروازه رو خب باز کو. ببینید چقدر مؤدبانه هستم. اگر به زحمت نمیشی، اگر بر زحمت نمیشه، میشه لطفا دروازه رو باز بکنی. بسیار زیاد مؤدبانه است. اگر دشمنتان هم باشه دروازه رو براتان باز میکنم. میگه که خواهش کرده از پیش من چرا این کار نکنم. Would you mind opening the door please. خب دوست عزیز، خدا کنه که درس امروز مورد پسندتان قرار گرفته باشه. Try not to subscribe the YouTube channel. You can also follow us on the Facebook page. میتونید که ما را با فیسبوک پیج هم تعقیب نمایید. تشکر از وقتتان. See you next time. Goodbye.